یادم روز اولی که جنگ شد، من یادم تالار نقش بودیم و عراق فرودگاه مهرآبادو زد. اصلا هیچ نمیتونستیم فکر کنیم که یعنی چی اصلا این داستان و خب نمیفهمیدیم که عراق فرودگاه مهرآبادو زده. یک صدای انفجار خیلی جدی اومد، ما داشتیم طراحی میکردیم. آقای ساحر خب از ما بزرگتر بود و به هر حال با تجربه تر، زیرزمین داشت تالار نقش و به ما گفت که برین پایین، از این پله ها برین پایین. بعداً دوستای من تعریف میکردن که همینطور که میرفتیم پایین تو هنوز شاسی دستت بود و هنوز داشتی طراحی میکردی. ما داشتیم میرفتیم پایین، تو هنوز داشتی روی اون کاغذ طراحی میکردی. بعداً دیگه با جنگ ما همچنان ادامه دادیم کارو خیلی جدی. آژیر میکشیدن ما کار میکردیم، خانواده ها نگران بودن ما کار میکردیم. ما از کلاس کنکور می اومدیم تالار نقش، به بچه هایی که میخواستن کنکور بدن هرچی تو کلاس کنکور یاد گرفته بودیم و یاد میدادیم. به همین ترتیب تمام بچه های تالار نقش دانشگاه قبول شد و اینو حمید ساحر گفته بود که ما اجرا بکنیم. میخوام بگم اینقدر ساحر مهم بود توی لحظه به لحظه مسیری که ما میرفتیم. رفتم الزهرا با این ذهنیت که من نقاشم و یه نقاش کارم بلدم. این بادم به هر حال تو کله پرباد. یادم یه بار که داشتم کار میکردم و خب مثل همین الان خیلی به پورتره علاقه‌مند بودم، مسلمیان اومد اینطوری زد پشت من، گفت آریا نقاش شدی. اون پورتره رو که دید گفت نقاش شدی. خب حالا همین تعریفایی که احتمالاً اون منظورش این نبوده که من نقاش شدم. و حالا اون گروهی که به خصوص از تالار نقش رفته بودیم تو دانشگاه مختلف هممون فکر میکردیم که نقاشیم. این باعث شد که حالا هم خوب بود هم بد بود. بد بود برای اینکه یه چیزایی رو یاد نگرفتیم، یعنی مانع شد که یه چیزایی رو یاد بگیریم. بعد خب معلمای خیلی درجه یکی توی دانشگاه داشتیم. اون موقع جلیل ضیاپور، آقای حمیدی، جواد حمیدی، رویین پاکباز، بروجنی، اینا همه معلمای ما تو دانشگاه بودن. با فرح ابوالقاسم و لاله میزانی و نیلوفر ضیا آتلیه گرفتیم توی ده ونک. اینا رو میگم برای اینکه بدونین از اول ما هنرجو بودیم، اما هنرجویی بودیم که حرفه‌ای نقاشی می‌کردیم. حرفه‌ای به معنی اینکه همیشه نقاشی می‌کردیم. آتلیه‌مون پاتوق بود، پاتوق همه دوستان. ما کار می‌کردیم، اونا که میومدن راجع به هنر حرف می‌زدیم، راجع به خودمون حرف می‌زدیم. یعنی یه فضایی که به خصوص اون سال‌ها به دلیل اینکه فضاهای هنری وجود نداشت، کافی شاپ وجود نداشت، گالری نبود، آموزشگاه‌ها دیگه کار نمی‌کردن. بنابراین شاید همین آتلیه‌های ما بود که یه جوری حال و هوای در واقع پاتوق رو پیدا می‌کرد. اینجا خیلی پاتوق بزرگی بود دیگه، می‌دونید، برای اینکه ما هم فضامون خیلی بزرگ بود اینجا که بودیم، همین که نزدیک گالری سیهون بودیم و روحیه‌مون هم به هر حال یه جوری بود که همه احساس می‌کردن که خب در اینجا بازه به روشون. بنابراین هر روز تقریبا بالاخره یه عده اینجا می اومدن. یادم میاد که یه بار آقای ضیاپور گفته بود که یه بومی با یه ابعادی بخریم بیارین سر کلاس. من با بومم رسیدم سر کلاس، مثلا نیم ساعت دیر رسیدم. آقای ضیاپور خیلی جدی گفت که آریا برگرد همون جایی که بودی، دیر اومدی سر کلاس. گفتم جدی میگین؟ گفت آره. گفتم باشه. خیلی خوشحال برگشتم، رفتم آتلیه‌مون از که دانشگاه بود ده ونک. در رو باز کردم، دیدم که فرح هم توی آتلیه است.
گفتم تو اینجا چه کار میکنی؟ گفت تو برای چی اومدی؟ گفتم منو بیرون کرد. گفت منم بیرون کرد، منم یه رو دیر رفتم. و گفت که 2 هفته نمیشه بیاین سر کلاس. خیلی ما خوشحال بودیم برای اینکه ما آتلیه‌مون بود، ما کار میکردیم. یه مثلا فکر میکنم یه رو بعدش دیدیم نیلوفر زیا اومد. گفتیم چرا اومدی؟ گفت بیرونم کرد. گفت دیر اومدی. به لاله گفته بود که اینا راست میگن، تو آتلیه دارن کار میکنن. لاله گفته بود داره، من هر موقع میرم اینا دارن کار میکنن. یه روز ما دیدیم ظهر بود و خلاصه لاله اومد در باز کرد، گفت بچه‌ها من با آقای ضیاپور اومدم. آقای ضیاپور ناهارشو برش اومده آتلیه ما که ببینه آیا ما کار میکنیم یا کار نمیکنیم. آقای آراسته استاد طراحیمون بود. رفتیم بهش گفتیم که آقای آراسته ما اساساً خودمون طراحی میکنیم، نمیخوایم بریم سر کلاس شما. گفتش که نه امکان نداره که شماها برین این میزان طراحی بکنیم. گفتیم که ولی ما کار میکنیم. خب پس برین سر کلاس کار کنیم. گفتیم که شما سر کلاس کله اسب گچی میذاری، واقعا هم زشت بود، یعنی الان هر چی فکر کنم مثلا طراحی کردن نداشون کله اسب، ولی راه دیگه‌ای وجود نداشت برای اینکه سال 62 بود، نه مدل زنده میتونست وایسه. مدل زنده هم که وای میساد اگر زن بود که مانتوی مشکی بلند، مقنعه بلند، بنابراین ما یه مکعب مشکی باید میکشیدیم، نمیتونستیم که لمس کنیم بدن یعنی چی. یک مدل هم داشتیم به اسم بابا حسن که یک پیرمرد خیلی خیلی پیر دفرمه شده بود، خیلی پیر. دفرمه شدنش هم به خاطر این بود که این از قبل از انقلاب، از جوونی، از خیلی جوونی مدل بوده تو دانشگاه تهران و هی به این بیچاره میگفتن اینطوری بشین اینطوری بشین، اصلا بدنش دیگه دفرمه شده بود. بنابراین ما خودمون می‌خواستیم کار کنیم. چرا؟ برای اینکه برای هم دیگه مدل می‌شدیم و میتونستیم واقعا فیگور رو کار کنیم. آقای آراسته برگشت گفت به این شرط میذارم نیاین سر کلاس که بعداً هر جلسه مثلا حالا هر ماه هر چقدر بیارین طراحیاتون رو من ببینم. دیگه سال 68 ما فارغ التحصیل شدیم. استاد راهنمای من پاکباز بود، استاد راهنمای ما 4 تا همه پاکباز بود. من و لاله میزانی تزمون رو با هم گرفتیم راجع به نقاشی قهوه‌خانه‌ای. توی اون روزگار به من گفتن که بیا آقایی هست به اسم دکتر عناصری، این کار کرده، خیلی روی فرهنگ عامه و مردم شناسی، یه جوری پیداش کن، برو، یه سری کتاب چاپ سنگی داره. رفتم خونش، خیابون ابوریحان انقلاب بود. در رو که باز کردیم، از پایین تا بالا که یه خونه قدیمی 2 طبقه بود که همطوری پله میخورد میرفت بالا، همینطوری روی پله ها کتاب چیده شده بود تا سقف. اصلا یه چیز عجیبی بود اون خونه که بعد از بین کتابا را پیدا میکردیم میرفتیم. ما رفتیم و یه آقای به حال با موهای بلند سفید و ریش سفید و گفتم اینطوریه. گفت آی چه عالی و کسی تا حالا این کارو نکرد و خیلی لهجه غلیظ ترکی و رفت یک عالمه کتاب چاپ سنگی آورد، بعد گذاشت و بعد گفت این اینطوری و شروع کرد حرف زدن و توضیح دادن و اینا. گفتم که من میتونم، دوربینم برده بودم، میتونم عکس بگیرم؟ گفت نه نمیشه، اینا رو ببر. گفتم کجا ببرم؟ اصلا من نمیشناخت، یعنی یک گنجینه چاپ سنگی به من داد. گفتم کجا ببرم؟ گفت ببر. گفت ببر اینا رو، برو سر فرصت ببین چیا رو میخوای، کپی بگیر بعد برام بیار. گفتم شما اصلا من نمیشناسین. گفت ببر. یه دختر خیلی کوچولویی اونجا میدوی که همین آناهیتاه که الان توی ماه مهر با ما کار میکنه.